شاید شنوندگان این صحنه‌ها رو در گزارش‌های تلویزیونی BBC یا جای دیگه دیدن که وقتی خبرنگاران غربی رفته بودن اونجا، تعداد زیادی از مردم اون شهر به رقص و پایکوبی پرداخته بودن و بطری‌های آبجو به دست داشتن می‌نوشیدن و خانمی نشون میداد چادری که روبنده‌ای که یا مقنعه‌ای که اون تندروان اسلامی وقتی که در اون شهر بودن تسلط داشتن اینا رو وادار کرده بودن بپوشند رو نشون میداد و با نفرت پرتش میکرد. اینا که تماشا میکردن میگفتن بله واقعا اونجا که ما در این کشور مالی که کشور مسلمونه و همه اینایی که در رقص پایکوبی میکنن همهشون هم مسلمان هستن، واقعا میشه حتما ادامه راه حکومت اسلامی ایران رو در اینجا دید. بصیرت نداشتن اینا. بله؟ اینا بصیرت نداشتن. اینا بصیرت نداشتن و از این که شر اون تندروان اسلامی از سرشون کم شده به رقص و پایکوبی پرداخته بودن. ضمناً هم دنبال نبودن که بگن ما این نوع اینا رو نمیخوایم یه اسلام دیگه میخوایم. این آخه یه دونه دولت سکولار برای ما کافیه. بله. خب البته به اینجا که اشاره کردم نگرانی ما از فردای مالی اعلام میکنم که واقعا باید دلمون به حال اونها بسوزه که وقتی نیروهای فرانسوی که همین روزها برمیگردن به کشورشون دوباره همه اون بخشایی که الان اون رقص پایکوبی رو کردن توبه هایی خواهم بود برای حمله های انتحاری یا عملیات ایذایی همون تندروان مسلمان. بله. و خیلی هستن از تحلیلگران در غرب که نگرانیشون رو از کشتارهای بعد از نیروهای فرانسوی اعلام میکنن. بله. در رابطه با سوریه حمله اسرائیل به سوریه خبرساز بود تو این چند روز گذشته و که دو روایت شد. اسرائیلی ها گفتن که کاروانی که سلاح از دمشق به لبنان به حزب الله میبرد زدیم. دولت سوریه اعلام کرد که این بمباران فقط بمباران روی مرکز آموزشی قدیمی ارتش بوده، چون هر دو طرف هر دو منبع دروغگو هستند و هیچ کدوم رو نمیشه پذیرفت. من هیچ رأی نظری نمیدم که کدوم یکی درسته. فقط به این اشاره میکنم که وقتی که کشوری داریم، کشور مستقل عضو سازمان ملل به نام سوریه در جنگ داخلی داره، دارن می جنگن، یک کشور دیگه هواپیماهاش رو راحت میفرسته، روز روشن در اونجا بمباران میکنه. بله بله. جالب اینجاست که هیچ کس در آمریکا یا شاید هم در کشورهای اروپایی دادش به هوا نرفت که چه با جنگل وحشیه که یک کشور میتونه حریم هوایی و تمامیت ارضی کشور دیگر رو نقض بکنه و هیچ کس هم صداش در نیاد. چون اینطور هست این کسی حق نداره این کار رو بکنه. ولی به هر حال این اتفاق افتاد. سوریه تهدید به انتقام کرد. البته مثل بمباران تأسیسات اتمیش در 2 سال پیش هیچ کس انتظار نداره که سوریه بتونه اقدامی در اونم با این شرایطش امروز با شرایطی که الان هست. اما نظرهای گوناگونی هست. یکی این که دولت سوریه از این داستان خیلی استقبال میکنه به این مفهوم که به مخالفینش و کشورهای حامی اونها که قطر و عربستان و ترکیه است نشون میده که شما دارید رژیمی رو سرنگون میکنید که با دشمنی که دشمن شما هم هست داره میجنگه و یا مورد حمله اون قرار میگه. از طرف دیگه وجود زرادخانه بمب‌های شیمیایی سوریه مسئله است که جای نگرانی بسیاره. دولت سوریه چند وقت پیش که اوباما اعلام کرد که خط قرمز ما استفاده از بمب شیمیایی، اعلام کرد که ما استفاده نخواهیم کرد، هیچ وقت این کار نمی کنیم. ولی واقعیت این هست که با توجه به اینکه در هفته‌های گذشته شاهد بودیم که به ویژه در شهر حلب که برای گرفتن فرودگاه می جنگیدن، نیروهای سلفی و
وابستگان القاعده با نهایت مهارت می جنگیدن. برخلاف اونها نیروهای شورای ملی مقاومت خیلی هم ناکارآمد بودند و هم شلخته بودند و هم کارهای خلاف بسیار زیادی مرتکب شدند. از جمله چیز مهمی که الان در زندگی مردم سوریه مطرحه مسئله نونه. افکار ما در فیلم های گزارشی میبینیم که تعداد زیادی از مردم صفهای بسیار طولانی از شب میرن در سرمای سوزان زمستان نزدیک در نونوایی وای میستن تا صبح نونوایی باز بشه، اینها چند تا نون بگیرن که ببرن بچه هاشون بخورن. در چنین فضایی شورای ملی مقاومت متهم به این که نونها را از نونوایی ها به زور میگیره و به افراد خودش میده. درست برعکس اون تندروان مذهبی در اونجا با نظم و ترتیب کامل توزیع نون رو به عهده گرفتن و به همه خانواده ها نون به اندازه کافی میرسونن و تخلفی هم نمیکنن. بله. ضمن اینکه کاراییشون در جنگیدن بالاست، در رابطه با رفتار مردم هم بسیار خوب عمل کردن. نتیجه این که به گزارش احتمالاً BBC اگر یادم باشه اقبال مردم به این جماعت در حلب خیلی بیشتر شده. بله. حالا این مقدمه رو گفتم برای اینکه اگر اینها موفق بشن و به اون ذراتخانه بمب‌های شیمیایی دست پیدا بکنن، خب همه ما حق داریم به شدت نگران باشیم. اگر اینها از همون جماعتی هستن که به خودشون بمب میبندن و یا بمب میذارن که 100 نفر 120 نفر در مسجد، در بازار، در اتوبوس کشته بشن، طبیعتا اینها که به قول خودشون هم هیچ مشکلی با به شهادت رسیدن ندارند، اگر اینها این بمب‌ها دستشون بیفته بیگمان جای نگرانی بسیاره. و همین نگرانی رو ظاهرا اسرائیل هم اعلام میکنه که اگر اینها دست تندروان حزب الله یا کسی دیگه یا این تندروان بیفته حتما بر علیه اونها استفاده خواهند کرد. بله. این هم یه نکته در رابطه با این مسئله است. از طرف دیگه پیش بینی میشه، گفته شده که ممکنه بشار اسد وقتی که شرایط از این که هست براش سخت‌تر بشه دمشق رو رها کنه و به لاذقیه بره، در اونجا که مرکز قدرت علوی هاست در اونجا بمونه و جنگ رو ادامه بده. اگر این اتفاق بیفته ممکنه بشار اسد و رژیم بعثی در اونجا پروژه زمین سوختر اجرا بکنن، یعنی به اصطلاح خرابی هرچی بیشتر که از یک طرف و بازگذاشتن درهای پادگان‌ها و زرادخانه‌های به اسلحه و به ویژه بمب‌های شیمیایی میتونه باشه که در این صورت نگرانی همه منطقه رو میتونه در بر بگیره. این هم در رابطه با سوریه و بیگمان هر اتفاقی بیفته با توجه به اینکه ایران سرنوشت خودش رو به سوریه پیوند زده و گره زده، همه این اتفاقاتی که در اونجا میفته و اتفاقات شومی که در آینده خواهد افتاد یار هنگفتی بر ایران خواهد بود. بله. ملت ایران و کشور عزیز ما از گزند این جنایت پیشگان معصوم باشه. امیدواریم. با تلاش همیانان. بله. بالا میرسیم به مسئله دولت جدید اوباما. بله. ارتباط بسیار مستقیمی با ایران و مسائل ایران داره. 5-6 نفری از اعضای کابینه قبلی استعفا دادن و نفرات جدید معرفی شدن که از اونها مطابق معمول در آمریکا وزارتخونه‌ها مثل کشورهای ایران و بعضی جاهای دیگه همه وزارتخونه‌ها اهمیت ندارن. بیشتر اونها در حد یک اداره کوچک عمل میکنن. چند وزارتخونه اهمیت بسیار بالایی دارن
وزارت خارجه است، وزارت دفاع، وزارت خزانه داری. وزارت خزانه داری با توجه به این که به اقتصاد داخل آمریکا کار داره، من به اون نمیپردازم که نفر جدید بر اون معرفی شده. بله. ولی 3 نفر رو که به شدت برای جهان خارج از آمریکا اهمیت دارن رو اشاره میکنم. یکیش وزیر خارجه است، جان کری رأی اعتماد از سنا گرفت و وزارتش رو آغاز کرد. بله. و یکی چاک هیگنه که معرفی شده برای وزارت دفاع که اولین جلسه بررسی صلاحیتش برگزار شد که بسیار بحث برانگیز بود، به اون اشاره خواهم کرد. و سومی ریاست CIA که جان برانن بر اون سمت معرفی شده. بله. در مورد آخری به نظر میرسه که مشکلی برای گرفتن رأی اعتماد نخواهد داشت. دموکرات‌ها به اعتبار اینکه رئیس جمهورشون معرفی کرده موافقت خواهند کرد و جمهوری خواهان به خاطر اینکه اون از میراثبران دولت جورج بوشه و خیلی به اونا هم فکر هم اونها رأی خواهند داد. حالا میخوام ضمن توضیح این پاره از ریزکاری هایی که به ما مربوطه در مراسم گرفتن تایید صلاحیت به این برسم که رویکرد دولت جدید دوره دوم اوباما در رابطه با جهان و در رابطه با ایران چه خواهد بود. بله. جان کری رو دیدیم با فقط 3 نفر رأی مخالف دادن، رأیش رو گرفت و مشغول به کار شد. وقتی که من به بیانیه دفاع از خودش گوش می‌کردم و بعد سوال جواب‌هایی که میشد و جواب میداد، چند نکته در ذهنم آمد. یکیش این که این آدم به شدت انترناسیونالیسته و جهان رو به خوبی میشناسه و رابطه ملت‌ها رو به خوبی میدونه و هوش سرشاری از خودش نشون داد در دونستن و شناختن رهبران کشورها و ویژگی‌های اقتصادی سیاسی اون کشورها و مسئله بعدی پراگماتیست بودنشه، عملگرا بودنش و مسئله آخری رئالیست بودنشه. به این مفهوم که با وجودی که الان تبدیل به بخشی از امپراتوری شده، الان یکی از سخنگویان مهم امپایر، با همین حرفا تحت تأثیر شعارهایی که در کنگره، در سنا و مجلس نمایندگان و در رسانه‌های دست راستی داده میشه، دال بر این که در جهان هیچ برگی از درخت نباید بیفته مگر به اجازه ما و ما نقش رهبری جهان را از آسمان رسالت گرفتیم. در مقابل اینها برای این باور هست که باید با واقعیت‌های موجود قابل لمس جهان واقع بینانه برخورد کرد و اونها رو شناخت و از راه شناخت درست این واقعیت‌ها راه به جلو برد. ایشون مثل چاک هیگل هر دوتا در ویتنام جنگیدن. جان کری فرماندهی قایق‌های تونرو رو در نیرو دریایی داشته که 3-4 ماهی خدمت کرده، مدال گرفته و وقتی که به آمریکا برگشت بلافاصله به سخنگوی مخالفین جنگ ویتنام شد و 42 سال قبل از اینکه در برابر کمیسیون روابط خارجی سنا برای وزارتش از خودش دفاع کنه، در همون کمیسیون در رابطه با بعدی جنگ ویتنام حرف زد و اونجا مشخصا این جملهش که این چند وقت اخیر پخش شد که این کارهایی که رهبران آمریکا در ویتنام انجام میدن میتونه جنایت جنگی تلقی بشه. بله. خب این کارنامه بسیار خوبی است. از اون به بعد وارد سیاست شد، بعد به مدت 28 سال سناتور بوده که در این سالهای آخر ریاست کمیسیون امور خارجه سنا رو به عهده داشت. این تداوم اون اندیشه مخالفت با جنگ ویتنامش تا کجا بوده به هر حال جای بحثه. بله.